سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز رفتم سراغ یه گوشی که به نظرم ارزش خرید بالایی داره، اوپو A94 و توی زمانی که من دارم این ویدیو رو رکورد میکنم قیمتش نزدیک 6 میلیون تومانه. موقعی که میخوایم بریم یه گوشی بخریم چیا برامون مهمن؟ اینکه یه صفحه نمایش خوب داشته باشیم، یه باتری خوب، یه چیپست که بتونه توان پردازشی خوبی رو ارائه بده و آخرین مورد اینه که اون گوشی بتونه عکاسی نسبتا خوبی هم داشته باشه که فکر میکنم اکثر این موارد توی این گوشی وجود داره که حالا در ادامه به اونا میپردازم. از طراحی اون شروع میکنم و بدنه پلاستیکی که برای اوپو A94 در نظر گرفته شده. 3 تا رنگ داره. این رنگی که اینجا در اختیار منه یه حالت رنگین کمونی داره که وقتی میچرخونی توی نور رنگ‌های مختلف رو به خودش میگیره، از سبز تا بنفش حرکت میکنه، یه همچین حالتی داره. خیلی نازکه، به شدت خوش‌دسته و ماژول دوربین 4گانه‌ای رو داریم که به نظرم خیلی زیبا طراحی نشده. حالا بعدتر بهش میپردازم. پاور باتن رو داریم به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا و یه درگاه برای قرار دادن سیم کارت که 2 تا سیم کارت رو همزمان میتونید توش قرار بدید به همراه مموری میکرو SD که اونم یه درگاه جداگونه براش در نظر گرفته شده. جک هدفون داره، پورت USB Type C هم همینطور و از اون ور ماجرا یه اسپیکر مونو داره که کیفیت صداش خوبه، ولی خب اگر استریو بود قطعا تجربه کاربری بهتری رو میتونست منتقل بکنه. سنسور اثر انگشت به خاطر اینکه یه پنل امولد داره زیر صفحه نمایش و به صورت اپتیکال قرار داده شده که به نظر من سرعت نسبتا قابل قبولی رو داره. در کل به نظرم که طراحی خوبی داره و یه گوشی مدرن به نظر میرسه. از اون ور ماجرا 174 گرم وزنشه، خیلی زیاد نیستش، یعنی در واقع یه جورایی هم کمه و باید دقت بکنید که با توجه به این وزنش یه باتری 4310 میلی آمپر ساعتی توی اوپو A94 قرار گرفته که با شارژر 30 واتی که توی جعبش وجود داره میتونید اون رو توی 52 دقیقه شارژ بکنید که خیلی عالیه، خیلی فوق العاده است، خیلی سرعت شارژ بالایی رو بهتون میده و این باتری با این ظرفیت هم میتونه بیشتر از یه روز همراهی بکنه که اونم به نظرم خیلی قابل قبوله. میرسم به صفحه نمایش اوپو A94 که 6.4 اینچ اندازشه، به صورت امولد، برنگا فوق العاده است، سیاه‌های عمیق، رزولوشن فول اچ دی پلاسه و تراکم پیکسلی 409 پی پی آی، بنابراین خیلی شارپه. تماشا کردن محتوا ویدیو واقعا توش لذت بخشه و توی این بازه قیمتی به نظرم یکی از بهترین صفحه نمایشایی که داریم مربوط به گوشی اوپو A94. روشناییش هم خیلی خوبه، 800 نیت، توی محیط‌های خارجی به راحتی میتونید باهاش کار بکنید، ولی تنها موردی که داره رفرش ریت 60 هرتزی مونه که استاندارده، ولی خب بعضی دوست دارن که رفرش ریت گوشیشون بالاتر باشه مثل خود من که موقع گزینه‌های دیگه‌ای هم وجود داره که بتونید برید سمتش. میرسم به عملکرد این گوشی و توان پردازشی که برای اون در نظر گرفته شده. چیپستش هلیو P95 چیپست خوبیه، 12 نانومتری تکنولوژی ساختش و به صورت 8 هسته‌ای. اگر بخوام توی دنیای اسنپ دراگون یه چیپست مشابه رو معرفی بکنم 662 که توی گوشی‌های مثل نوکیا 54، پوکو M3 یا شیائومی ردمی 9 تی قرار گرفته که قشنگ بهتون ذهنیت میده که عملکرد این گوشی به چه ترتیبیه. میشه باهاش بازی کرد. من خودم کال آف دیوتی رو روش نصب کردم، 1 ساعت باهاش بازی کردم، هیچ مشکلی رو نداشت. بنابراین توی انجام دادن وظایف روزانه هم هیچ مشکلی رو با این گوشی نخواهید داشت و به راحتی از پس انجام دادن این کارا برمیاد. اگر گیمر حرفه‌ای هستید، هستن گوشی‌هایی که چیپست بهتری دارن، اون موقع میتونید برید سمت اونا، ولی اگر نه خیلی گیمینگ توی انتخاب گوشی برای شما ملاک مهمی نیست، قطعاً اوپو A94 میتونه توی کارهای مختلف با شما همراهی بکنه. اندروید 11 روش نصب شده و همراه کالر OS 11.1. چقدر این کالر OS رابط کاربری خوبیه، خیلی امکانات جالبی دارین که شما میتونید آیکون ها رو تغییر بدید، اینکه شما میتونید 2 تا فولدر رو با هم مرج بکنید یا یکی بکنید، یا نه اگر دوست داشتید تمام آیکون هایی که توی فولدر هستن رو در لحظه خارج بکنید به وسیله اون دکمه دیسمیسی که قرار داده شده. اینا خیلی امکانات جالبی که توی این گوشی وجود داره. دارک مودش که امکان شخصی سازی داره، یا از اون ور ماجرا شما میتونید در لحظه چند تا اپلیکیشن رو همزمان با هم آنینستال بکنید که اینا از قابلیت‌های جالبی هستن که کالر OS در اختیار شما قرار میده. میرسم به دوربینای این گوشی. یه سیستم 4گانه، دوربین اصلی 48 مگاپیکسلی که انصافاً کیفیت خیلی خوبی رو در اختیار شما قرار میده، جزئیات
قابل قبول، داینامیک رنج قابل قبول و از اون ور ماجرا یه سری حالت‌های ویژه هم وجود داره که به شما کمک بکنه که توی شرایط مختلف بتونید عکسای بهتری رو داشته باشید. یه پورتریت مود هم داره که این امکان رو به شما میده که بک‌گراندهای متفاوتی رو داشته باشید، اینکه بک‌گراندتون کشیده باشه، بوکه‌های بزرگتری رو داشته باشید و یه همچین قابلیتایی که به وسیله هوش مصنوعی توی اوپو A94 اتفاق افتاده. دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی هم داره که کیفیتش خیلی معمولیه. یه حالت XHD هم داره که میاد همون 48 مگاپیکسل رو آپ اسکیل میکنه تا 108 مگاپیکسل و واقعا هم جزئیات بیشتری رو توی عکس بهتون میده. میتونه برای پرینت کردن گزینه خوبی باشه. اگه دوست دارید عکس رو بگیرید و بعداً پرینتش بکنید میتونید از این حالت استفاده بکنید. نایت مود هم وجود داره که کمک میکنه که روشنایی بیشتری توی عکس تجربه بکنید. دوربین سلفی 32 مگاپیکسل جزئیات خوبی رو توی عکس سلفی بهتون میده و دوربین اصلیش میتونه با رزولوشن 4K و سرعت 30 فریم بر ثانیه تصویربرداری بکنه که اگه خیلی تکون نخورید میتونید تصویرهای خوبی باهاش بگیرید. دوربین بعدی دوربین ماکروه که این اجازه رو بهتون میده که به سوژه نزدیک بشید. رزولوشنش 5 مگاپیکسله و به نظر من حداقل رزولوشنی که میتونید به سوژه نزدیک بشید و عکاسی بکنید، عکس خوبی داشته باشید، همین 5 مگاپیکسله که توی این گوشی وجود داره. فوکوسش به صورت ثابته اما اگر یه ذره تلاش بکنید میتونید عکسای ماکرو نسبتا خوبی رو بگیرید. یه حالت دوال ویو هم داره که این امکان رو به شما میده که همزمان هم از دوربین سلفی و هم از دوربین پشتی استفاده بکنید که برای ویلاگ کردن به نظرم گزینه خیلی خوبی. البته یه سری اپلیکیشن هم این امکان رو در اختیار شما قرار میدن اما این حالت به صورت پیش‌فرض توی اپلیکیشن دوربین اوپو A94 قرار داده شده. خب در نهایت باید بهتون بگم که اوپو A94 واقعا به نظر من گوشی ارزشمندیه و توی بخش‌های مختلف واقعا عملکرد قابل قبولی داره. صفحه نمایش، دوربین، باتری و چیپستی که توی اون قرار داده شده همشون خوبن و من خودم میتونم به خیلی اوپو A94 رو پیشنهاد بدم. نظر شما راجع به این گوشی چیه؟ حتما توی کامنت ها بنویسید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. خیلی ممنونم که تا انتها اون رو تماشا کردید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. میتونید ویدیوها رو توی کانال یوتیوب ما با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاقی روند ادامه دار باشه. مرسی.